دین ما تماما دانش، علم روز مطابقت داره، هیچ نقصی که نداره. حتی میدونی که اشوزارتوش کشفیاتی کرد و اعلام کرد به جهانیان که هنوز هم جزو اولین و بالاترین و برترین باورهای بشر باید قرار بگیره. اگر بشر اینها رو یاد گرفت به پیش میره، حالا تحت هر اسمی، اون یه بحث دیگه است که حالا تحت اشوزارتوش اون بحث دیگه است. دانش رو باید خوب درک بکنیم چیه تا بفهمیم خرافات چیه. خب ما دانش که داریم در حقیقت سه دسته ما اطلاعات به دست ما میرسه. یک دسته اطلاعات فقط اطلاعات، یعنی یک سری مطالبی است که از رادیو، تلویزیون، از اینترنت، از رفیقمون میبینی که 4 جور از 4 منبع دست ما میرسه. یه عده منقوله، یه عده معقوله، یه عده لدنیه، یه عده علوم تجربی. خب این دانش‌ها دست ما میرسه. حالا تمیزش هم تو همه چیش ما نمیشیم تمیز دقیق بدیم، چون بالاخره تو همه کار که تخصص نداریم که. تو رادیو، تلویزیون میگن آقا این بیسکویت بهترین بیسکویت، آقا این بیسکویت نمیدونم سالمترین فلانه، ویتامین فلان داره، بهمان داره. آقا تفلکی خیلی از من چون پزشک هستم اینو حس کرده بودم و حس کردم، خیلی از به اصطلاح همیهنان ما که کشاورز هست، دامدار هست، خودش تخم مرغ داره، میره تخم مرغ میشه بیسکویت فلان میخواد، آقا هر چی تخم این تخم مرغ بهش بده خیلی بهتره. یا افراط تفریط هایی که الان تو جامعه خوب شده دیگه، خودمون میدونیم الان در میدونید که در حقیقت این ساندویچ فلانه، این نمیدونم فلانه، بهمانه، چی بهمون میدن، تمام این چیزایی که غذاهایی که بیرون شما بخورید مجبور هم هستن که پر از چربی بکنن، پر از روغن بکنن، پر از نمیدونم بالاخره شکر بکنن، شیرینی بکنن، سس بکنن که خوشمزه بشه دیگه. غذا که نمیشه به غیر از اینا خوشمزه کرد. پس مجبورن که یه مواد مسموم در حقیقت قاطیش میشه. حالا تازه اگه سالمش هم باشه، حالا ممکنه گاهی هم سالم هم نباشه، اون یه حرف دیگه است. تازه سالما شما صحبت می‌کنید. درست شد؟ پس این نشد که ما هر چی میشنویم بگیم دانش است. پس یه بخشش اطلاعات است، یه بخشش دانش است. می‌بینید که ما دانشمندان ما تا یه مرحله‌ای میتونن برن جلو. در مورد شما می‌بینید که در مورد فیزیک مواد عادی و زندگی روزمره وقتی شما می‌خواهید که یه رادیو بسازی، تلویزیون بسازی، کارهای عادی بکنی، در ساختمان سازی، اینها از علوم پایه نیوتنی ما زندگی میکنیم. اون چیزی که نیوتن بحث کرده و بر صحبت شده، بر اساس اصول نیوتنی ما زندگی رو تنظیم میکنیم. کافی هم هست. حتی فیزیک عالی، فیزیک معدنی اینا که میخونیم برای همین پایه کافی. وقتی میاییم میخواهیم که بریم به کرات دیگه، بریم به فضا، بریم تو عمق به اصطلاح اتم بشکافیم، نمیدونم این کارهای نانو تکنولوژی بکنیم، این کارا رو بکنیم که شما متخصص این کار هستید، یواش یواش میبینیم که نه، اون فیزیک به اصطلاح گویا نیست، کافی نیست. میایم از تئوری اینشتین استفاده میکنیم، بعد دیگه الان تئوری پلانک و به اصطلاح فیزیک کوانتوم استفاده میکنیم برای توضیح نور. میخوایم نور رو توضیح بدیم، خب نمیشه با فیزیک نیوتنی توضیح داد، به این توضیح میدیم. بعد میریم تو کارهای دیگه میبینیم نه اونم چیزی که البته حالا یه تئوری به وجود اومده به نام تئوری به اصطلاح ام یا تئوری استرینگ یا نخ که دارن یه مقدار توضیحاتی میدن که بتونن جهان رو توضیح بدن. اون چیز به هر حال دانشمند یه مرحله که رسید دیگه نمیتونه دیگه بره ریستر بشه، دیگه نمیتونه، بنابراین تبدیل میشه به فرضیه، مجبور فرضیه بیاره، تئوری بره که مثلا مدل اتم باید اگر اینجوری باشه که مدلی مثلا بورگ پیشنهاد میکنه، پلانک پیشنهاد میکنه، اینا بهش میگیم تئوری. پس دانش مرز بعد از اطلاعات. یک بخش بسیار کوچکی از اطلاعاتی که بشر داره یا دانشی که بشر داره ساینسه، یعنی علم، یعنی دیگه 100% ثابت شد که تمام بخش دینی ما، واقعا میتونم بگم بخش دینیمون و بخش بزرگی از بخش مذهبی ما اثبات شده است، یعنی بهش میگن علوم پایه. یعنی شما مثلا دانشمندان فهمیدن، خب اول طوری وقت هم نیست فهمیدن که آقا مایعات به هم فشرده نمیشه، مایعات رو نمیشه به هم فشرده، بنابراین میشه جک روغنی ساخت. یعنی
شما میتونید با یه کوهی رو با یه جک روغنی بلند کنید، بسته به این که اونجا که فشار میدی کوچولو باشه، اون بزرگتر باشه، میتونی فشار بدی. درست غیر از اینه. چرا؟ برای اینکه می‌بینید مایعات به هم فشرده. اگه همه دنیا رو بذاری روی یه مایع 100 سی مایع نمیتونه 99 سی کنه. خب این یک کشفه، همیشه هم هست. یا آب وقتی دیگه این تغییر نمیکنه، یا آب از دو مولکول هیدروژن یا مولکول اکسیژن تشکیل شده، یا آب اگه بذاری توی یخچال وقتی یخ بزنه حجمش زیاد میشه. آب تنها ماده است که اینجوریه، بقیه مواد حجمشون کم میشه.